این شب یلدا در آغوش سنت زیبای ایرانی و انار با دلهایی در هم تنیده زیر بوم ستارگان ایران جمع می شود. همانطور که طولانی ترین شب سال اسرار باستانی را زمزمه می کند، بیایید در میان گرمای خانواده شعله امید رو روشن کنیم. در این شب به جای تکرار داستان‌های گذشته متعهد می‌شویم که حماسه‌ای از آزادی را بنویسیم تا سایه‌های ظلم را به درخشش پیروزی تبدیل کنیم. پس به حرمت خاکمان، شرف جاویدنامان شجاع میهن و افتخار فرهنگ و تمدن چند هزار ساله این سرزمین اهورایی، در این شب یلدا در کنار شاهنامه خوانی به انتظار فصلی نو برویم. بیایید با هم راه را به سوی سپید دمی که از چنگ زور و ظلم آزاده است روشن کنیم و وحشتی بر دل سیاه جمهوری اسلامی بیاندازیم و داستان پیروزی خود را آغاز کنیم. پاینده ایران.